طرفدار رپ هستی یا نه؟ کم و بیش. البته زیاد نه، ولی دوست دارم بعضی موقع گوش میدم تو ماشین. آره چقدر طرفدار رپ؟ خیلی زیاد. ببین 3 تا رپر رو بهت میگم، اولویتاتو بهم بگو. اولی رضا پیشروه، دومی زدبازیه، سومی تتلوه. خب پیشرو که همین 50-40 هستم. پیشرو آخر، ولی تتلو رو من زیاد دوست دارم. بله تتلو، بعدش پیشرو. بعدش پیشرو، بعد زدبازی. دوست ندارم اصلا. تتلو که 0، پیشرو هم 1. زدبازی هم 2. آره تتلو رو که اصلا حساب نمی‌کنم. کارش بعضی از کاراش خوبه ولی کلا من حال نمی‌کنم. زدبازی و پیشرو. زدبازی چون تو همه سبکی آهنگ داره، هم رپ هم آروم ملو. واسه سینما جوونه الان خیلی چیزتره، قابل درک‌تره. پیشرو بیشتر رپه. اول میشه زدبازی، بعد پیشرو، تتلو هم که آره اصلا حساب اصلا نباشه. نباشه. چرا تتلو رو اصلا بیشتر دوست داری؟ چون واقعا طرفدارشم، عاشقشم.